تذکر دادم، بهت گفتم صبر کن. میخواستی عذرا ببین. آره اونم دید و نتیجهشو داریم میبینی. حالا روزشو دیدی؟ حالا وقتی به هوش بیاد اول از همه اون سوالی رو میپرسه که جوابش پیش من نیست. و اگه خدای نخواسته به هوش نیاد چی؟ بگو. همه چی باب میلمون میشه. تو مگه نمیخواستی که عذرا حساب نپرسه؟ نمیپرسه. نمیفهمی که داری چه مزخرفاتی میگی. لازم نکرده واسه من بهونه بیاری. بیشتر از 1 ساله که دنباله همچین موقعیتی بودی. حالا که پیش اومده پس چرا نگرانی؟ من نه دنبال این موقعیت بودم، نه حتی فکرشو میکردم که بلای سر عذرا بیاد. ولی خودت میخواستی اون از زندگیمون بره، دیگه بینمون نباشه. اینم یکی از گزینه‌ایه که میتونه از زندگیمون بره. بیشتر از 1 ساله که دنباله همچین موقعیتی بودی. حالا که پیش اومده پس چرا نگرانی؟ من نه دنبال این موقعیت بودم، نه حتی فکرشو میکردم که بلای سر عذرا بیاد. همیشه واسه دیدنش یواشکی می اومدم اینجا. برای همین این خونه رو دوست دارم. با هر گوشش خاطره دارم.